آمده مثلا برای تغییر. آقایی که الان مسئول دولته به خصوص اشکالات مهم شخصیم به خود آقای احمد نژاده و من معتقدم از اول مسئولیت آقای احمد نژاد اگر برخوردی معقول منطقی حساب شده با آقای احمد نژاد میشد، برخورد دوستانه از بزرگان نظام، به این مسیر کشیده نمیشد. و اون ماجرای حاله نور که من وقتی واقع شنیدم اصلا باورم نشد که حالا اصلی همین سیدیش هم اردودن اینجا دست من داده بودن. دومیش چندی بعد آقای احمد نژاد تشریف برده بودن عراق، یه مرتبه آمدن و گفتن اصلا آمریکایی‌ها بنا بود ما رو بدزدن و ما رو ببرند. از دیگر چند روز بعدش گفت این آمریکایی‌ها در اثر برخورده من با اونا و عکسایی که گرفتیم باشون، حتی بوش خواسته بود که دیوارهای صوتی ایران هم بشکنن، اطاعت نکرده بودن. یعنی ایشون انقدر نفوذ کرده بود اونجا که این نفوذش موجب شده بود که دیگه اصلا بوش هم فرمانش اطاعت نمیشد. به نظرم بحثایی که آقای کروبی کردن اصلا نیاز به پاسخ نداره، چون اینها ربطی به اداره کشور و شیوه اداره کشور نداره. دو تا ادعا کردن، در اولی که خب ساختگی بودنش کاملا معلومه، دومی هم که ظاهرا ایشون جای آمریکایی‌ها نشستن، از آمریکایی‌ها دارن دفاع میکنن. وقتی میگیم اداره کشور در روش غلطی است، باید اینها رو ما با هم مقایسه بکنیم. اولین شرط هر دولتی اینه که با مردم صادق باشه و در اسلام هم میگه بدترین گناه دروغه، نمیگه بدترین گناه مثلا میگساریه. نکته دوم بین آقای احمد نژاد، این آماری که حضرت علی میدی، خب من مثل که تازه از بیابون ها آمدم، من از گروه هایی هستم که اولین بار رفتم مجلس، یعنی اون موقعی که حضرت علی بخشدار ماکو یا فرماندار به شما که عرض کنم خوی بودیه، بنده تو مجلس نایب رئیس مجلس بودم. تمام اونایی که دارن آمار و ارقام میدن خلاف آمار و ارقام شماست. ما هم راه حل اینه، خب پس بیایید یه کاری بکنیم. من نمیدونم چرا سر شما نمیکنید این کارا، چرا میترسید، چرا انقدر خائفید؟ این که نمیشه برادر عزیز من. شما بانک مرکزی گفته که تورم 25% خورده است، شما یه دفعه دو روزه رسوندیش به 14%. با این خیالیات و وهمیاتی نیست. تورم ننجون من، البته من هم ننم مرده هم ننجونم مرده، آجا ممکن داره، اونم تورم میفهمه. چرا وقتی میره گوشت بخره میفهمه گرونه. خط انحرافی کجی که با امام مشکل داشت الان شما رو هدایت میکنه. شما چرا دفاع نکردید از این همه آدم که عدم صلاحیتشون شده؟ شما مجری قانون اساسی هستید، شما رئیس جمهوری 2000 نفر رد کرد، دو تا مجلسی که 2000 نفر رد کردن، در این همشون با شما مشکل دارن. به جای رسید که نوشت فرمایشات رئیس جمهور شبیه طنزه. نکته جامعه جناب عالی اینا مهمه. فساد مالی، جنگ روانی را میندازی و این جنگ روانی وضعی کشور ما رو به اینجا رسونده. میگن به دستور حضرت علی 40 میلیارد تومان وام دادن به آقای چیز، به آقای مسعودی. شما خیال می‌کنید ما اصلا میریم از گاریچیا بگیریم؟ ما میگن خودشون فراوون داره. چرا دیوان حسابی محاسبات میگه 1 میلیارد دلار گم شده؟ چرا میگن 300 میلیارد تومان شهرداری تهران حضرت علی که بودی، این آقای که شهر داره چند بار خواسته بیان بررسی کنن؟ خب مجلس که 2000 نفر شورای نگهبان ازش حذف میکنه، نتیجهش همین میشه. کمیسیون که رای داد باید بیارن سن مجلس دفاع کنه. 2 مرتبه میگن ما تا حال آوردیم، هر 2 دفعه رد شده. همه دولت ها بر اساس بانک مرکزی مرکز آمار گزارش میدادن. فقط من نیستم که آقای خاتمی خودش میرفت متر میکرد. من آقای چیز هیچ کس رو متهم نمی کنم به فساد. من میگم آقای کروبی شما که نیروی انقلاب هستی، از آقای شهرام جزایری برای چی پول گرفتی؟ همه بنگاه هایی که قبل از این دولت توسط رفاقتی یا یه مورد شما اون شب گفتم واگذار شده، همه دچار مشکلن. شما یه دفعه مثلا به یه آقایی مثل مهندس موسوی میگه یه خانمیست بگم ما میگیم خدایا چیه واقعا، اتفاقا عجیبه، بگم یه منفی گفتم نکنه یه چیزی واسه خدایی نکرده زن بدی یه کسی هست، نه ایشون حرف نمیزنه. گفتم شاید میخواد بگه خب این زهرا بنی یعقوب بره اونجا و بلا به سرش آمد در همدان یه خانواده مذهبی. شما یه مرتبه میگی آقای هاشمی اینجوری،
مثلا آقای هاشمی اینجوری. برادر محترم من، آخه این چه قوقایی کرده که شما تبریک هم میگه جوابت نمیدن. شما ببینید این حیات خلوت حضرت علی اینجا نگاه با آقای صدام با آقای اوباما کار درستی هم میکنه. چرا بغل گرفته صدام داره فشار میده که اون فشاری که به شما داده اون فشار بیشتره. آقای صدام اوباما رو بغل کرده؟ نه خیر، آقای چاوه این رئیس سابق موساد میگه اگر چون حالا من سیونستم میشم جا چون عبارت اونو میخونم و اینا، اگر صدها میلیارد دلار از سوی موساد خرج شده بود تا کسی منافع اسرائیل را تامین کند، احدی بهتر از احمدی نژاد نمیتوانست این خدمت را انجام داد. خب بالاخره اینا چیه؟ چی میگن؟ شما قهرمان جهانی شدی، اونا فکر میکنن آقای احمدی نژاد عزیز برادر من، وهم و خیال و اینا نیست. میگه ما با 100 کشور رفتیم که تا به حال به ما گفتن الگوی مدیریتتون رو بدید. اول الگوی ما چیه؟ چه الگویی؟ خب این توضیح بده ما بفهمیم. ما نمیدونیم. کلاس ابتدایی هستن. اصلا اکابری، حالا به شما میگم اینجا 20 تاشو بشمارید. جا خلیج عربی زدن بالا سر حضرت علی گذاشتن. خلیج فارس 500 سال قبل از میلاد مسیح هم خلیج فارس بوده. الان چقدر شد؟ 10 دقیقه و 35 ثانیه. آقای کروبی جواب ندادن که 300 میلیون شهرام جزایری رو برای چی گرفتید؟ خوشم بهوشت آمد. از کجا گرفتید؟ جواب اردبیل و اینا رو ندادید. مخصوصا جواب ندادید. برگردید به موازین امام. اینقدر انحراف از موازین امام از شما بعیده. این که گفتید رابطه با همه جا به هم خورده. من راجع به خانم رهنورد چون من احترام واقعا میذارم به ایشون، من دوبار از آقای موسوی پرسیدم، ایشون فکر کرد یک کس دیگری است. آقای نقدی، آقای شرعت‌داری، آقای سفاریا، اینا همه دوستان شما هستن. آیت الله مصباح یزدی، آیت الله جنتی که حتی حق استاد شاگردی را فراموش یک کلمه حرف میزدن. میگفتیم ما باید هسته صلح‌آمیزش رو بخوایم، پافشاری هم بکنیم، دفاع هم بکنیم، اما مذاکرات هم قطع نکنیم. من یه روحانی هستم، یه اجازه هایی از امام دارم که هیچ کسی اجازه ها رو نداره. ما پاسخ قضیه آقای جزایری رو دریافت نکردیم. چیه هر که پول داد میگیرید؟ ولو پول حرام، ولو پول خلاف قانون. این چه توجیهیه که امام به من حکم داده؟ آقای کروبی هم بفرمان که این خونهشون چجوری اومد؟ آیا از همون پولایی که امام اجازه دادن برداشتن؟ 700 میلیون دلار از پول دولت میخواسته به یه آقای بده رهبری جلوش گرفت. ایادی ایشون، نزدیکان ایشون کیای رو زندانه؟ زندان نیستن. قضایای آقای علی آبادی و اطرافیاشون اینا چی؟ میگن کل درآمد دولت سازندگی و دولت توسعه سیاسی اندازه 3 سال و نیم شما بوده. میگن یکیه. این همه بالاخره نفت 100 دلاری فکرشو میکردیم، نفت 80 دلار اینا کجاست؟ خب باز ما قانع نشدیم. بالاخره آقای شهرام جزایری چجور بود؟ مسئله مسکن شما چجوری یه دفعه مسکن 100 متری تبدیل شد به چند صد متری، اونم در بهترین نقطه تهران؟ جناب آقای کروبی بالاخره معلوم اعلام اول آخه باید بریم یه کاری کنیم ببینیم حرفی که میزنیم راسته یا نه. والا من میگم پرونده بله آقای اردبیل شما میگی نیست. این چه حرفی است؟ شما به همسر من که هیچ نقشی نداشته تهمت زدید تو روزنامه شما. ببخشید شما خبر نداری از این مجموعه؟ بسیار خوب. من میگم آخه رئیس جمهوری که یا کسی که میخواد رئیس جمهور بشه از این مجموعه روزنامه‌ای که صاحب امتیازش باشه خبر نداره. اون وقت ما کشور اداره کنه. که من عذر میخوام از شما، من به شما احترام میذارم، به لباستون، به ریش سفیدتون، به سوابقتون. شما خبر نداری عکس همسر منو انداختن بدون اینکه شون نقشی در اینقدر توهین کردن به همسر من. تو مقابل یه مرد شریف نجیبی زنش در میاری عکسی که اینجوری میکنی، انتظار داری همه چی به همه بگی، هیچ کی چی به تو نگه. صحبت پایانی با آقای احمدی نژاد. پس منزل رو توضیح ندادن ایشون، شهرام جزایری توضیح ندادن، زندان رو توضیح ندادن و اعلام هم نکردن. آیا حاضرن اموال اطرافیانشون رو اعلام کنن الان؟ و اینکه 20 میلیارد تومان فقط خواستن بدن به مخابرات در انتخابات برای اسم رئیس جمهور، باید خودش کارشناس ارشد باشه. حضرت آقای کرد ملت میتواند خادمترین دولت این دولتی در کنار مردمه که اجازه بدن یک بار دیگه این خادمشون 4 سال در خدمت اونها باشه.